امروز میخوایم با هم کدو حلوایی درست کنیم. یک کدو حلوایی بی نهایت خوشمزه و نرم و لطیف با یه سس کاراملی مخصوص و بی‌نظیر. طرز تهیه این کدو حلوایی خیلی راحت و سریع آماده میشه. پس حتی اگه طرفدار کدو حلوایی نیستین پیشنهاد میکنم این روش پخت کانال چاشنی آشپزی از دست ندین تا از خوردن این کدو حلوایی خوشمزه با سس بی‌نظیرش تو هوای سرد پاییز و زمستون کلی لذت ببرین. خب برای شروع کدو حلوایی شسته شده رو به اندازه های دلخواهمون برشش میزنیم. وزن کدو حلوایی من حدوداً 1 کیلو هستش. میتونیم با این کاتر رو به تیکه های کوچیک تقسیمش کنیم. ریشه‌هاش هم اگه دوست داشتیم میتونیم با قاشق به راحتی جدا کنیم. خب بعد اینکه به اندازه دلخواه تقسیم کردیم میتونیم به راحتی پوست کدو رو بگیریم. برای پخت کدو حلواییمون مایتا برمیزنم رو حرارت و یه قاشق روغن میریزم و 50 گرم کره رو بهش اضافه میکنم و اجازه میدم که کره آب شه. اون یه قاشق روغنم حتما اضافهش کنین که کره نسوزه. بعد اینکه کره کمی آب شد کدوها رو میچینمشون داخل مایتابه و هر دو طرف کدوها رو سرخ میکنم. خب بعد اینکه یه طرف کدو سرخ شد برمیگردم که طرف دیگه‌ش هم سرخ شه. خب من کدوها رو سرخشون کردم. ببینید چقدر خوش رنگ شدن. اون کره‌ای که اضافه کردیم باعث میشه که هم کدو خوش‌عطر و خوش‌طعم شه و همین که در نهایت یه سس کاراملی فوق‌العاده خوشمزه داشته باشیم. خب حالا بهش دارچین هم اضافه میکنم. من از 2 تیکه بزرگ چوب دارچین استفاده میکنم. شما میتونین به جای چوب دارچین از 1 قاشق چایخوری پودر دارچین هم استفاده کنید. حالا به کدو 3 قاشق غذاخوری شکر اضافه میکنم. میتونین نسبت به شیرینی کدو حلواییتون شکر رو کم و زیادش کنید. من شکر رو به خاطر شیرین شدن کدوها و کاراملی و خوش رنگ شدن سسم اضافه میکنم. و حدود 2-3 قاشق هم به شیره انگور اضافه میکنم. شیره انگور رو به خاطر طعمش اضافه میکنم چون کدو حلوایی فوق العاده خوش طعمش میکنه. اگه دوست داشتین به سلیقه خودتون میتونین شکر و یا شیره انگور رو حذفش کنید و به تنهایی یا از شکر و یا از شیره انگور استفاده کنید. خب حالا بهش زعفرون هم اضافه میکنم. و 2-3 قاشق هم بهش گلاب اضافه میکنم. و چند تا دونه هل و یا 1/3 قاشق چایخوری پودر هل بهش اضافه میکنم. حدود نصف استکانم آب جوش بهش اضافه میکنم. حالا در ظرفو میذارم و اجازه میدم که کدو مغز پخت شه و آبش کشته شه و شیرم غلیظ شه. نیازی نیست که آب بیشتری بهش اضافه کنین چون کدو خودش آب میندازه و سریع میپزه. خب دسر بی نهایت خوشمزه و خوش‌عطر کدو حلواییمون آماده است. بعد آماده شدن چوب دارچینم برمیدارمش. اگه تا حالا کدو حلوایی رو به این روش امتحانش نکردین حتما درستش کنید. ببینید چه سس خوش رنگی داره؟ این سس فوق‌العاده خوشمزه و خوش‌عطره. موقع سرو میتونین روش گردو نگینی یا خلال پستو و گل محمدی بریزین و یا با بستنی وانیلی سروش کنین از خوردنش لذت ببرین.
دوست عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.